چیه واقعا میکشید؟ دوشم خالی، یعنی واقعا انتظار داشتید من سیگار بکشم؟ سلام دوستان، من نریمان اخوانم از تیم پزشکی دکتر اخوان. امروز میخوام باهاتون در مورد یکی از جنجالی ترین موضوعهای ممکن صحبت کنم. اول بگم برای پیدا کردن این یه پاکت سیگار به 100 نفر رو زدیم، همه پاکت‌های سیگار پر بود. سوپرمارکت رفتیم، گفتن پاکت خالی نداریم. خلاصه اینکه پیدا کردن یه پاکت سیگار خالی از پیدا کردن پرش خیلی سخت‌تر بود. این اولین نکته. ببینید بچه‌ها، این چیه دارید میکشید؟ سیگاری که دارید میکشید روش داشتم الان نگاه میکردم، حداقل 3 جا 4 جا روی خود جعبه‌اش نوشته که ضرر داره. ترک سیگار موجب سلامتی و افزایش طول عمر میشه. مصرف دخانیات سرطان آوره. ببین رو خود جعبه‌اش اصلا در 4 بچش نوشته شده. ببین پشتش هم فکر کنم نوشته شده. هر جایی جعبه رو شما نگاه میکنید یا میگه سرطان داره یا ضرر داره یا مشکل داره. چیزی که داره روش خودش نوشته اینقدر صراحت هم مشکل داره، ما چرا میکشیم؟ اول اینو بهتون بگم، فکر نکنید که کارخونه‌های سیگارسازی کارخونه‌های خیلی منصفی هستن و خیلی آدمای خوبی هستن که این روش نوشتن. سازمان جهانی بهداشت سالها پیش این مقررات رو وضع کرد. کسایی که دارن تولید سیگار میکنن باید روی سیگار این جملات رو بنویسن. نکته بعدی که هممون میدونیم که هم برای سیستم قلبی عروقی ضرر داره، دندونا رو خراب میکنه، همیشه بوی سیگار میدیم، همیشه دنبال آدم سیم. کسایی که سیگار میکشن معمولا دوست ندارن در ملأ عام سیگار بکشن، میرن یه گوشه جای خالی پیدا کنن، جای خلوت پیدا کنن سیگار بکشن. به اصطلاح همیشه دنبال سوراخ موش هستیم که بریم سیگار بکشیم. ببینید تا این لحظه‌ای که دارم با شما صحبت میکنم مصرف سیگار چیز نکوهیده‌ایه که امیدوارم هیچ وقت مصرفش روتین و باب نشه. بریم با هم دیگه اول در مورد مکانیزم سیستم سیگار روی مغز صحبت کنیم. سیگار یک ماده مخدری داره به اسم نیکوتین. نیکوتین بسیار اعتیادآوره. اگر شما سیگار مصرف میکنید، اینی که برای لحظاتی بعدش باعث میشه که شما به ریلکسی و آرامش میرسید، باعثش همین نیکوتینه. بدن ما به صورت طبیعی نیکوتین تولید نمیکنه. بدن ما به صورت طبیعی استیلکولین تولید میکنه که باعث ترشح دوپامین و سرتونین میشه. اینا چون نشاط آور و شادی آورن، باعث میشه شما این سیگاری که میکشید بعد چند دقیقه احساس آرامش و سرخوشی میکنید. دلیل اصلی همین هستش دوستان. شاید شنیده باشید خیلی از کسایی که میخوان سیگار ترک کنن دچار سردرد میشن، استرس میشن، افسردگی میشن. این علائم کاملا عادی هستش و دقیقاً به خاطر همین تغییر عملکرد مغزه. وقتی شما میخواید سیگار رو بذارید کنار، اولین کار باید محیط کار و زندگیتون رو آماده کنید. شما فرض کنید میخواید الان رژیم غذایی بگیرید. من اضافه وزن دارم، میخوام وزنمو پایین بیارم. اگر توی یخچال خونم نون خامه‌ای باشه، پیتزا باشه، سوخاری باشه، میتونم این کار رو انجام بدم؟ قطعا خیلی مشکل تره. نمیگم نمیشه، شاید من ارادهش داشته باشم بتونم این کار رو انجام بدم، ولی وقتی اگر اینا توی یخچال خونم باشه، گرفتن رژیم غذایی خیلی مشکل تر میشه. ترک سیگار هم دقیقاً به همین شکل هستش. یعنی اگر شما بخواید سیگار ترک کنید، فرضاً میگم اگر بسته سیگار توی داشبورد ماشین باشه، روی میز محل کارتون باشه، فندک تو جیبتون باشه، این عملیات رو خیلی مشکل تر میکنه. پس اولین کاری که شما میکنید بچه‌ها، اگر تصمیم دارید که سیگار ترک کنید، کلاً وسایل سیگار و خود سیگار از خودتون دور کنید. فندکی اگر دارید بریزید بیرون، سیگار دارید بریزید دور. با کسایی که سیگاریان نمیگم قطع رابطه کنید، ترجیحاً ارتباطتون حداقل در 2 هفته‌ای که میخواید سیگار رو بذارید کنار محدودتر کنید. چون اگر من دوستم سیگاری باشه، خواه نخواه یک نخ سیگار رو جلوی من روشن کنه، منی که مدت‌ها سیگار کشیدم، حتی اگه 3 روز 4 روز هم سیگار نکشیده باشم، ممکنه وسوسه بشم و دوباره یه سیگار بکشم و این دوباره باعث میشه که همین روتین که توی مدتی نکشیدی خراب بشه و حیف هستش. پس اولین کاری که میکنید، ادوات سیگار از خودتون دور میکنید. با کسایی که سیگاری هستن ارتباطتون رو ترجیحاً محدودتر میکنید. نکته بعدی که من بهتون پیشنهاد میدم استفاده از آدامسای نیکوتین یا برچسب‌های نیکوتینه. قطعاً الان براتون این سوال به وجود میاد که اگر ما داریم سیگار میکشیم نیکوتین به مغزمون میرسه. ببینید ما در گام اول برای ترک سیگار مشکل ما به نیکوتینه نیست، مشکل ما با هزاران ماده شیمیاییه که شما وقتی سیگار روشن میکنید وارد بدنتون میشه. ما باید گام به گام با هم دیگه پیش بریم دیگه. مغز شما هم طبیعتاً وقتی شما نیکوتین خارجی از خودتون دور میکنید یا همین سیگار دیگه نمیکشید، نیاز به نیکوتین تا مدتی داره. در گام اول اگر از این برچسب‌های پوستی یا همین آدامسا استفاده کنید، حداقل میزان تقریبا میشه گفت محدودی نیکوتین به مغزتون میرسه و عملیات ترک رو براتون راحت تر میکنه.
یه مورد دیگه با خیلی از کسایی که سیگار میکشن صحبت میکردم، میگفت زمانی که ما سیگار نمیکشیم دچار یک استرس و بحران روحی میشیم. این قضیه کاملا عادی، همونطور خدمت رو عرض کردم عملکرد مغز شما مرور زمان دچار تغییراتی میشه. در این حالت چی میتونیم بکنیم؟ ببینید تراپیست ها و روانشناس ها و روانپزشکایی که در سطح کشور دارن فعالیت میکنن، مخصوصا در حوزه تخصصی اعتیاد فعالیت میکنن. در مورد تراپیستی که مثلا مشکلات یا مشاوره عشقی میده، شما نمیتونید در این زمینه رجوع کنید. یه سری عزیزان هستن که به خصوص در زمینه ترک سیگار یا ترک مواد مخدر دارن فعالیت میکنن، دوره‌هاشو گذروندن، میتونن خیلی بهتون کمک کنن. حالا ممکنه یا باهاتون مصارف دارویی رو شروع کنه اگر روانپزشک باشه، یا میتونه یه سری تکنیک‌ها بهتون بگه که این تکنیک‌های مدیتیشن خیلی میتونه بهتون کمک کنه. اگر تصمیم ترک سیگار دارید، میتونید به یکی از روانشناسا یا روانپزشکا مراجعه کنید که در کنار اون عملیات ترک رو راحت‌تر انجام بدید. بچه‌ها یکی از داروهایی که شاید پزشک معالجتون بهتون تجویز کنه مصرف داروی بوسپیرونه. بوسپیرون یه داروی آنتاگونیست پریسیناپتیکه که عملکرد دوپامین رو توی مغز تنظیم میکنه. دوستان، روشی که الان دارم باهاتون در میون میذارم یه مشاوره عمومیه و به هیچ عنوان یه نسخه پزشکی نیستش. بوسپیرون رو باید پزشک معالجتون بهتون تجویز کنه، با روش اون مصرف کنید، ولی صرفا دارم باهاتون در میون میذارم که یه سری اطلاعات اولیه در این زمینه داشته باشید. برای ترک سیگار با بوسپیرون معمولا 3 فاز وجود داره. در فاز اول شما هم سیگار رو میکشید هم داروتون رو مصرف میکنید. در فاز دوم شما میایید مصرف سیگار رو به تدریج کم میکنید، دارو هم مصرف میکنید. در فاز سوم شما میایید مصرف سیگار رو کاملا قطع میکنید، اما مصرف دارو رو تا یه مدت محدودی ادامه میدید و بعد یه مدتی شما دیگه نه داروی بوسپیرون مصرف میکنید و نه میایید سیگار رو میکشید. یکی از روش‌هایی که الان روانپزشکا دارن برای ترک سیگار پیشنهاد میدن همین روشیه که جواب خودشو داده، خیلی هم با این روش ترک کردن. عزیزان، ما خیلی وقتها برای خودمون زندگی نمی کنیم. شاید شما الان سیگار رو بکشید بگید این سیگار برای من لذت بخشه. سیگار دیگه خیلی مواد مخدر دیگه مصرف میکنن تو این دور زمانی، با این فشارها، با این مشکلات اقتصادی. یه نخ سیگار چیزی نیستش. یه نکته که شما در نظر داشته باشید، شمایی که دارید سیگار میکشید، اطرافیان شما بیشتر از شما دارن ضرر میکنن. همسر شما، بچه شما، پدر مادر شما گناهی نکردن که به خاطر مصرف سیگار شما بخوان این آسیب به بدنشون وارد بشه. این ثابت شده در مطالعات عمومی که اگر شما سیگار میکشید، کسی که در معرض استعمال دخانیات قرار داره بیشتر از کسی که داره سیگار میکشه به ضرر وارد میشه. و در مورد ورزشکارهای عزیز، ببینید در زمینه عضله‌سازی بس مصرف سیگار مطالعات زیادی تا الان انجام نشده. حداقل برای 3 نخ 4 نخ سیگار مطالعه معتبری نیست که اینو ثابت کنه. اما این مطالعه در پابمد وجود داره که اگر شما فرضاً روزی 20 نخ سیگار بکشید، عضله‌سازیتون نابود میشه و علاوه بر همه اینا در دراز مدت خواب شما رو تحت تاثیر قرار میده که عدم تنظیم شدن خواب باعث میشه که عضله‌سازی شما روندش مختل بشه. پس به هیچ عنوان به ورزشکارا هم این قضیه رو توصیه نمی‌کنیم. ببینید همه ما بارها شنیدیم که مصرف سیگار باعث سرطان ریه میشه، سرطان زبان میشه، سرطان مری میشه. حتی شاید یه چیزی هم که برای شما جدید باشه، مصرف سیگار باعث سرطان مثانه هم میشه. ولی بی توجه به تمام این اخطارهای عمومی، بی توجه به همین اخطارهایی که روی تمام وجه‌های سیگار نوشته شده که مصرف سیگار سرطان‌زای، برای چند لحظه احساس سرخوشی کوتاه سیگار رو مصرف میکنیم و در آینده تمام این مضرات رو روی بدنمون میبینیم. مصرف سیگار به هیچ عنوان شوخی نداره. و در آخر به قول آقای استیو جابز، وان مور تینگ، مصرف سیگار باعث شروع مواد مخدرهای دیگه است. شما نمیتونید کسی رو پیدا کنید که شیشه بکشه، هروئین بکشه، تریاک بکشه و از روز اول با همین مواد مخدر شروع کرده باشه. اگر کلینیکای ترک اعتیاد تشریف ببرید و کسایی که معتاد هستن صحبت کنید، همین اینا از همین یه نخ سیگار شروع کردن. یک نخ سیگار میکشید، در آینده چه اتفاقاتی، چه حوادثی میتونه برای زندگیتون پیش بیاد شاید امروز اصلا فکرش هم نکنید. مراقب سلامتیتون باشید. مرسی که وقت زیباتون رو در اختیار من قرار دادید. اول از همه خواهشی که دارم، پیج سابسکرایب کنید، برای ما کامنت بذارید، پست‌ها رو لایک کنید. فعالیت شما تو پیج باعث دلگرمی ما میشه. اگر دوست دارید که ما بیشتر برای شما تولید محتوا کنیم، تولید محتواهایی با کیفیت تری کنیم، لطفاً با حمایت از ما باعث دلگرمی ما شید. مراقب خودتون.